اولین آموزش پاییزیمون رو با الگوسازی این مدل پالتو شنلی شروع میکنیم. در ظاهر شبیه یک پالتو کیمونوه، ولی یک پالتو برش داره که برش رگلان داره و آستینهاش حالت شنل داره که به واسطه طراحی که داره آزادی حرکت توی دست توی این مدل پالتو خیلی زیاده. شنل های دیگه به خاطر اینکه شما حلقه آستین ندارین و به واسطه طراحیایی که دارن دامنه حرکت دست محدوده و شما نمیتونید دست رو خیلی آزادانه حرکت بدین، ولی این مدل به خاطر طراحی که داره دست دامنه حرکت محدودی نداره و راحتی خیلی زیادی داره. برای طراحی این مدل شما باید از الگوی پنجتار استفاده کنید. البته میشه از الگوهای بدون پنس هم استفاده کرد، ولی خب الگوی پنجتار تنخور خیلی زیباتری داره. توی الگوی بدون پنس تمام برش هایی که در ادامه بهتون آموزش میدم حالت نمایشی داره و دیگه این عوضمان ها و این مدل سازی هایی رو که توی مدل الگوی پنجتار انجام میدیم رو دیگه اونجا نمیتونیم داشته باشیم. اولین کاری که میکنیم اینه که یک فضایی رو به عنوان فضای دکمه و جا دکمه به جلوی پالتومون اضافه میکنیم، چون این پالتو جلوش دکمه داره. به اندازه 2.5 الی 3 سانتی متر من فضا میدم به جلوی پالتو. پس به اندازه 2.5 تا 3 سانتی متر. نکته مهمی رو که باید رعایت کنید اینه که الگوی اولیه‌ای که دارین آزادی معمولی داشته باشه. 1.5 تا 2 سانت به 1/4 دور کمر و 1/4 دور باسن کافیه. نیازی نیست که ابتدای کار ما الگومون رو آزاد کنیم، چون اصولا برای پارچه های ضخیم و برای پالتوها ما آزادی بیشتری 2 تا 2.5 سانت آزادی به 1/4 دور کمر یا دور سینه و دور باسن میدیم، ولی چون این پالتو در ادامه مراحل الگو سازی بهش عوضمان داده میشه دیگه نیازی نیست که همون ابتدای کار شما آزادی زیادی بدین، مگر اینکه خودتون دوست داشته باشین این پالتوتون خیلی گشاد باشه و فرم کلوش پیدا بکنه. خب حالا گوشه گردن رو هم باز میکنم به اندازه 1 سانتی متر از سرشانه، 1 الی 2 سانتی متر هم از گوشه گردن میام و این قسمت حلقه گردن رو باز میکنم. چرا این کار رو کردم؟ ببینید ما همیشه قبلا هم توی آموزش ها گفتم باید زمانی که میخوایم یک لباسی رو بدوزیم که قرار زیر اون لباس دیگه پوشیده بشه گوشه گردن رو باز بکنیم. حالا این پالتو پارچش ضخیمه و حتما زیرش لباسی پوشیده میشه، پس حتما باید گوشه گردن به اندازه 1 الی 2 سانتی متر باز بشه که من اینجا 1 سانتی متر رو که حد کمترش هست رو باز میکنم و بعد این قسمت هلال گردن به اینجا وصل میشه و این قسمت ها دور ریز میشن. خب حالا میخوام یک مقدار به حلقه آستینم عوضمان بدم که حلقه آستینم گشادتر باشه. میام این حلقه آستین رو اندازه میزنم، نصفش رو پیدا میکنم و این علامت نصف رو وصل میکنم به مرکز سینه و خط مرکز سینه رو هم تا پایین ادامه میدم. قد پالتوی شما میتونه به اندازه دلخواه باشه، میتونه تا زیر زانو، روی زانو و حتی تا روی مچ پا هم باشه. دیگه بستگی به سلیقه و نظر خودتون داره. متراژ پارچه‌ای که برای این پالتو استفاده میشه بستگی داره به اینکه میخواین بلندی پالتوتون چقدر باشه. بین 2.5 تا 3 متر پارچه احتیاج داره، ولی بهتون توصیه میکنم اول الگوهاتون رو آماده کنید، بعد بر اساس الگوهای آماده شده تخمین بزنید که چه مقدار پارچه نیاز دارید. خب حالا میخوام به این حلقه به اندازه 2 الی 3 سانتی متر عوضمان بدم و حلقه رو آزادتر بکنم. باید این پنس کنفور رو ببندم، این خط رو برش بزنم تا بتونم عوضمانم رو بدم. توجه کنید که اینجا دیگه پنس ها نادیده گرفته میشه. یعنی چی؟ یعنی جزء آزادی لباسمون به حساب میاد. برای همین گفتم ابتدای کار شما آزادی کم یا معمولی در نظر بگیرید، چون هم این فضا به آزادی کمر و لباستون اضافه میشه و هم قراره ما در ادامه بهش عوضمان بدیم. این خط رو برش زدم تا بتونم یک مقدار عوضمان بدم توی قسمت حلقه آستین. اندازه 2 الی 3 سانتی متر اندازه میزنم و عوضمان میدم. به واسطه این عوضمانی که اینجا میدم پنس کنفور من یک مقدار کوچکتر میشه. حالا موقتا پنس کنفور رو میبندم تا بتونم پهلوی این پالتو رو طراحی بکنم. این پالتو پهلوش به سطح یک خط صاف هم در قسمت جلو و هم در قسمت پشت. ببینید پنس رو به این صورت، یک مقدارش که به واسطه این عوضمان کم شد، بقیهش رو به این صورت ببینید، بقیهش رو میدم این زیر
و به این صورت موقتا میبندمش. خب و این قسمت رو به صورت یک خط صاف آرایش میکنم. از قسمت زیر حلقه مستقیم وصل میکنم به خط باسن تا پهلوی الگوی من یک خط صاف بشه. حالا بقیه‌ای که اینجا ایجاد شده رو باید از بین ببرم. موقتا منتقلش میکنم به یک قسمت دیگه، مثلا به خط راهنما که خط مرکز سینه میشه. ببینید دارم مرتب انتقال پنس انجام میدم. این رو قیچی میکنم تا بتونم این بقیه‌ای که روی الگوم ایجاد شده رو باز بکنم. خب الان الگوی من صاف شد، ولی این قسمت یک عوضمانی ایجاد شد که در ادامه این عوضمان رو هم از بین میبریم. حالا باید در امتداد خط سرشانه توی این قسمت من کاغذ بچسبونم تا بتونم آستین رو طراحی کنم. خب برای طراحی آستین باید یک مقداری شیب سرشانه رو کمتر کنم. به اندازه 1 الی 1.5 سانت شیب سرشانه رو کمتر میکنم که این قسمت های زیر دست لیویر کمتری داشته باشم. پس از انتهای سرشانه به اندازه 1 الی 1.5 سانت پایین میام، علامت میزنم. این علامت میشه پس میشه به گوشه گردنی که باز کردم و میشه خط سرشانه جدید من. از این قسمت انتهای سرشانه به اندازه قد آستین جلو میرم و علامت میزنم. قد آستین دل بخواهه. شما میتونین آستین کاملا بلند در نظر بگیرین، میتونین تا روی بازو یا حتی کوتاه‌تر و بلندتر در نظر بگیرین. دیگه کاملا سلیقه‌ایه. در ادامه میام و این قسمت انتهای قد آستینم رو، پس اینجا شد قد آستینم، به اندازه 1 الی 2 سانتی متر به صورت صاف و گونیایی پایین میام که بعد از اینکه آستینم رو دوختم لبه آستینم به صورت نوک‌تیز نباشه و به سمت بالا پریده نشه. خب حالا میام این گوشه گردن رو، حلقه گردن رو ازش به اندازه 2.5 سانت پایین میام یه علامت میزنم. از حلقه آستین، از این زیر عوضمانم به اندازه حدوداً 3 سانتی متر میام یه علامت میزنم. روی خط باسن به اندازه 4 الی 5 سانتی متر میام. پس اینجا به اندازه 4 الی 5 سانتی متر میام و علامت میزنم و این رو به صورت یک خط صاف به پایین وصل میکنم. از همین علامت به اندازه حدوداً 4 سانتی متر بالا میام و علامت میزنم. پس از اینجا هم به اندازه 4 سانتی متر بالا رفتم و علامت زدم. انتهای این علامت رو به این علامت وصل میکنم به صورت یک هلال خیلی مرتب و منظم با مداد طراحی کنین که اگر هلال رو دوست نداشتین بتونین تغییرش بدین. این میشه هلال آستینتون به این صورت. خب حالا این 2.5 این 3 و این انتهای 4 سانت رو به همدیگه به صورت برش رگلان وصل میکنم. میتونید از دست، میتونید با کمک پیستوله. این 2.5 به سمت 3 سانت رو سعی کنید یک مقدار خیلی کم هلال بدین. هلالتون بقی زیادی نداشته باشه که موقع دوخت اذیتتون کنه. و از این 3 سانت به این 4 سانت میتونید به صورت یک خط صاف یا اگر دوست داشتین هلال، یک هلال خیلی ملایم که اصلا محسوس نباشه شما میتونید طراحی کنید. این قسمت میشه قسمت آستین. این قسمت از اینجا برش میخوره و به قسمت پشت چسبیده میشه، دور ریز نمیشه. پس من این تکه رو برش میزنم. آستین هم رو ببینید از اینجا، از این خط قرمز رنگ برش میزنم. اون خطوطی رو که علامت میزنم رو برش میزنم و این قسمت ها میشه آستین من. ببینید آستین رو برش زدم، این تکه رو هم برش زدم، میذارم فعلا کنار که بعد به قسمت پشت متصلش کنم. آستین رو هم فعلا میذارم کنار و اینجا مینویسم قسمت جلوی آستین. خب میام سراغ مدل سازی های قسمت جلو. من باید به این الگو عوضمان بدم که هم بتونم این پنسی که اینجا ایجاد شده رو ببندم، این فضایی که ایجاد شده رو حذفش کنم و همین که لباسم حالت فوم پیدا کنه و یک لولهای منظمی پیدا کنه. اولین کاری که میکنم این خط مرکز سینه رو قیچی میکنم. میام از این برش رگلانی که اینجا داشتم از اینجا به اندازه 1.5 تا 2 سانتی متر میام و یک علامت میزنم. این علامت رو هم به بالا وصل میکنم، به پایین هم امتدادش میدم. حالا این دوتا خط رو قیچی میکنم.
خب یه نکته رو بهتون بگم، موقعی که میخواین این خط 1.5 تا 2 سانت رو علامت بزنین حواستون باشه جایی علامت بزنین که وقتی اتصالش کردین به بالا به دو سر یکی از این پنس‌ها بخوره، نهایتش دیگه بالاتر نره، مثلا اینجا نره و قطع بکنه. حالا در ادامه دلیلش رو متوجه میشین. خب من الان میخوام این پنس رو ببندم. ببینید این خط رو بره‌ای زدم. وقتی این پنس رو میبندم اینجا یک فضایی به عنوان عوضمان ایجاد میشه. هر چقدر که اینجا عوضمان داشتید باید این قسمت رو هم همون مقدار عوضمان بدید. حالا اگر این عوضمان تو فاصله 5 تا 8 سانتی متر بود عدد مناسبیه. اما اگر که شما شخصی هستید که اندام بزرگی دارید، سایز بزرگی دارین، به واسطه حجم سینه زیادتری که دارید این مقدار بیشتر میشه. ممکنه مثلا 10 سانتی متر بشه، وقتی که بازش کردیم اینجا 10 سانتی متر بشه که ما باید این مقدار رو کمتر بکنیم. چه کار میکنیم؟ خب من میام اول این پنسه، این فضای جلویی که ایجاد شده بود رو میبندم. حالا میخوام این رو کمتر بکنم. میام یکی از این زل هایی که اینجا درست شده، برای همین گفتم تا انتهای این زل بیشتر برش این خطتون نیاد، یکی از اینها رو یا این رو قیچی میکنم. ببینید این زل رو قیچی کردم. حالا یه مقدار این فضا رو، الان فضا باز بود دیگه، زیاد بود، به واسطه این فضایی که اینجا شده این فضا رو کمتر میکنم به این صورت. و اینجا دوباره یک فضایی ایجاد میشه، اینجا این قسمتی که باز شد. اینو یک کاغذ رنگ متفاوت میچسبونم. خب ببینید اینجا چی شد. اینجا علاوه بر اون فضای عوضمانی که ما دادیم ابتدای کار، یه فضای دیگه هم ایجاد شد که این فضا چون دیگه هماهنگی نداره با دور حلقه آستینتون، موقعی که میخواین این آستین رو وصل کنید به تنه، این رو اندازه میزنید، این فضای صورتی رنگ رو هر چقدر که بود به همون مقدار این قسمت رو خرد میدین که در نهایت این قسمت به اندازه دور طول آستینتون باشه. خب حالا هر چقدر اینجا فضا ایجاد شد همون مقدار اینجا هم باید عوضمان بدیم. عوضمان ها باید میزانشون به یک اندازه باشه. و در نهایت پایین قد پالتوتون رو آرایش میکنید. قسمت جلو اضافاتش دور ریز میشه، این قسمت هم اضافاتش دور ریز میشه و الگوی قسمت جلو آماده است. میریم برای الگوسازی قسمت پشت. برای الگوسازی قسمت پشت اولین کاری که میکنیم اینه که خط پهلو رو مثل قسمت جلو به صورت یک خط صاف طراحی میکنیم. از کف حلقه وصل میکنم به انتهای خط باسن. گوشه گردن رو هر چقدر که در قسمت جلو باز کردیم در قسمت پشت هم باز میکنیم و از این قسمت هم به اندازه 1 الی 2 سانتی متر پایین میاییم و حلقه گردن جدید رو طراحی میکنیم. چون قسمت پشت گردن باز شده، همونطور که توی آموزش یقه ها بهتون یاد دادم که لینک آموزش رو براتون توی توضیحات قرار میدم، باید یه لقه اینجا بگیرم چون میزان باز شدگی حلقه گردن کمه، به اندازه نیم سانت من اینجا لقه میبندم. حالا باید یک مقدار عوضمان بدم به حلقه آستین جلو، هم کاری که به حلقه آستین پشت توی قسمت جلو هم به اندازه 2 الی 3 سانتی متر به حلقه آستین عوضمان دادیم. اینجا هم بعد همین کارو بکنیم. 3 تا حالت وجود داره. حالت اول این که شما از الگوی استفاده میکنین که پنس لقه قسمت حلقه آستین رو نبستین، همون پنس لقه رو بذارید باشه به عنوان عوضمان. حالت دوم زمانیه که شما اینجا پنس لقیتون رو بستید ولی پنس سرشانه رو دارید. میایید از قسمت حلقه آستین رو نصفش رو پیدا میکنید، از این علامت 1/2 یه خط میکشید. این خط رو وصل میکنید به انتهای پنستون. خب این خط رو من تا کجا ادامه بدم؟ ببینید این خط پنس رو من باید امتداد بدم بیاد برسه به این خط. حالا از اینجا هم دوباره از این یکی زلشم به این صورت. حالا این خط رو باز میکنم و این پنس رو میبندم. اینجا یک عوضمان ایجاد میشه. حالت سوم زمانیه که شما پنس سرشانه هم ندارید. کاری که میکنید از وسط حلقه گردن، از وسط حلقه آستین وصل میکنید به گوشه گردن، صفر میکنید به گوشه گردن، این رو برش میزنید این خط رو و اینجا یک فضای 2 الی 3 سانتی، اینو که برش بزنید این تیکه بالا میره به سمت بالا، یه 2 الی 3 سانتی متر به اینجا عوضمان بدید. خب من این پنس آبی رنگ رو
برش میزنم، این خط آبی رنگ رو هم برش میزنم. خب اینجا یه تیکه کاغذ میچسبونم و این پنس رو میبندم. حالا اینجا خود به خود یک عوضمان ایجاد میشه. خب حالا چون در قسمت جلو اینجا هم 1 سانت الی 1 سانت و نیم، هر چقدر که در قسمت جلو پایین اومدم اینجا هم پایین میام و وصل میکنم به گوشه گردنی که داشتم. این قسمت ها هم که دور ریزن. زیر قسمت حلقه آستین یک کاغذ میچسبونم تا بتونم آستین رو طراحی کنم. ابتدای کار میام این تیکه رو که از قسمت جلو برش زده بودم رو میچسبونم به قسمت پشت. ببینید حواستون باشه که پهلو به پهلو چسبیده بشه. این قسمت به این صورت بود، پس این قسمت باید به اینجا چسبیده بشه، به این صورت. جا به جا تیکه ها رو نچسبونید. علامت خط باسن رو دارم، مماس میکنم در امتداد خط باسن، میچسبونمش این تیکه رو و به قسمت پشت اضافه شد. حالا میریم سراغ طراحی آستین. هر اندازه که شما قد آستینتون رو در قسمت جلو در نظر گرفتین، همون مقدار هم برای قسمت پشت در نظر میگیرین. ببینید انتهای سرشانه اینجا بود، میذارم روی انتهای سرشانه به این صورت علامت میزنم که قد آستین ها به یک اندازه باشه و در امتداد سرشانه این رو علامت میزنم و 1-2 سانت ابتدایی رو هم به صورت قائم پایین میام. حالا وصلش میکنم به انتهای این فضای 4 سانتی متری که اینجا داشتم به فرم هلال. این رو وصل میکنم. حالا میخوام قسمت رگلان رو طراحی کنم. از گوشه گردن به اندازه 2.5 سانت پایین میام، علامت میزنم. از زیر عوضمان حلقه آستینی که دادم این حلقه رو اندازش رو به دست میارم، نصف میکنم. از این علامت به اندازه 3 سانتی متر میرم جلو و یک علامت دیگه میزنم. حالا این علامت ها رو به صورت رگلان هم میتونید با کمک پیستوله، هم میتونید با کمک دست اینها رو به هم دیگه وصل کنید. ولی اگر از پیستوله استفاده کردین دیگه با یک حرکت نمیشه. باید مرتب پیستوله رو جابجا کنین تا یک برش رگلان زیبا به شما بده. من خودم معمولا این برش ها رو با دست طراحی میکنم که ببینم کدوم یکیشو بیشتر دوست دارم. خب این همیشه آستین قسمت پشت. این تکه جدا میشه. به این صورت تکه آستین پشتم جدا شد. حالا ممکنه یه سوالی برای دوستانی که آموزش‌های کانال رو به صورت مرتب پیگیری میکنن پیش بیاد که در آموزش آستین رگلانی که داده بودم ما یک لقی از آستین رگلان میگرفتیم. آیا نیازه که اینجا اون لقی رو بگیرم؟ اینجا به واسطه اینکه آستین ما داره یک آستین شنلی میشه و یک آستین معمولی نیست، نیازی به گرفتن لقی توی آستین رگلانمون نداریم. پس این قسمت پشت رو میذارم کنار و میام سراغ قسمت بالاتنه پشتم. ما در قسمت بالاتنه جلو عوضمان دادیم. 2 تا عوضمان گفتم 5 تا 8 سانتی متری میتونیم بدیم. در قسمت پشتم باید این عوضمان ها رو داشته باشیم. شما اصلا به پنس قسمت کمر کاری نداشته باشیم، پشت کاری نداشته باشیم. ببینیم مثلا پنس رو نکشیدم. پنس پشت اصلا نادیده میگیریم و فکر میکنیم نیست. میام خط کمر رو اندازه میزنم. خط کمر رو که اندازه زدم تقسیم بر 3 میکنم و این علامت ها رو به بالا و پایین وصل میکنم. این علامت ها رو برش میزنم و عوضمان میدم. ببینید به این صورت کاغذ میذارم و اندازه میزنم که عوضمان های قسمت جلو چقدر بوده، به همین میزان هم اینجا عوضمان میدم و الگوسازی قسمت پشت هم به اتمام میرسه. پایین الگوتون رو هم آرایش کنین و 2 تا دوره الگو رو قیچی میکنید. الگوی آستین این مدل به صورت یک تکه است، یعنی که شما درز آستین ندارید، پس باید الگوی قسمت پشت و جلو رو به همدیگه بچسبونید. نکته‌ای که فراموش کردم بگم، موقعی که دارین آستین ها رو از تنه جدا میکنید، هم در قسمت جلو و هم در قسمت پشت باید نقاط موازنه رو مشخص بکنید. ببینید اینجا به این صورت قبل از اینکه قیچی بکنید نقاطی رو به عنوان نقاط موازنه مشخص کنید که موقع دوخت بدونین این نقاط باید روبروی همدیگه قرار بگیرن. در قسمت پشت هم به همین صورت.
این کار رو قبل از برش انجام بدین. من فراموش کردم بهتون بگم. حالا درز قسمت پشت و جلو رو روی همدیگه میذاریم، فیکس میکنیم. خب موقعی که دارین درزا رو فیکس میکنین به این نکته توجه کنین که انتهای حلقه های آستین باید در راستای هم باشن، پایین لبه آستینتون هم که باید در راستای همدیگه باشه. اتفاقی که اینجا میفته یک مقداری الگوی قسمت پشتتون بلندتره که این به خاطر اینه که الگوی قسمت پشت سرشانش ما در بعضی از متدها 1 سانتیمتر بلندتر از قسمت جلوه که ما دیگه اینجا از این 1 سانتیمتر باید صرف نظر بکنیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه همون ابتدای کار که داریم الگومون رو رسم می‌کنیم باید سرشانه قسمت پشت و سرشانه قسمت جلو با هم دیگه هم اندازه باشن. الانم میتونم این رو به این صورت آرایشش کنم و این قسمت رو دوریزش کنم. البته اگر این کار رو کردم حلقه گردن پشتم یک مقدار بازتر میشه. بهتر اینه که شما همون ابتدای کار که میخواین الگوتون رو طراحی کنید سرشانه قسمت پشت و سرشانه قسمت جلو رو با همدیگه یکی در نظر بگیرید. این هم نکته‌ای بود که لازم دونستم اینجا بهتون یادآوری کنم. خب حالا شما ممکنه بخواید این پالتو رو آسترکشی بکنید. اگر که خواستین آسترکشی کنید این پالتو رو، این پالتو چون حالت شنلی داره آسترکشیش به صورت آسترکشی بازه، به صورت آسترکشی قلفتی نیست، یعنی پایین آسترتون بازه. پس باید اولا نکات تمیزدوزی داخل کارتون رو خیلی رعایت کنین، چون آسترکشی باز آستر که زده بشه بالا تمام داخل کارتون مشخص میشه. و اینکه همین الگوها برای آستری هم در نظر گرفته میشه. منتها چون آسترتون بازه قد آسترتون از قد تنه اصلیتون 5 الی 8 سانتی متر کوتاه‌تره. پس میام از قد آستینم به اندازه 5 تا 8 سانتی متر میرم بالا، از اینجا هم 5 تا 8 سانتی متر میرم بالا و به این صورت این رو کوتاهش میکنم. برای قسمت آستری این قسمت دور ریز میشه و قسمت بالا رو فقط روی الگو میندازین. برای قسمت تنه های جلو و پشتم به همین ترتیب آستریشون 5 سانتی متر نهایتا 8 سانتی متر از خود تنه اصلی باید کوتاه‌تر باشه. حالا احتیاج به سجاف هم داره این لباس. برای اینکه سجافش رو طراحی بکنی میام و این تکه ها رو کنار همدیگه قرار میدم. ببینید به این صورت تمام تکه ها رو کنار همدیگه میذارم. به این صورت از اینجا به اندازه 10 الی 12 سانتی متر میام یه علامت میزنم. روی قسمت آستین به اندازه 8 تا 10 سانتی متر میام و این علامت ها رو به همدیگه وصل میکنم. ببینید موقتا اینها رو با چسب کنار همدیگه میچسبونم و به این صورت این رو میکشم. خب حالا میام سراغ قسمت جلو. روی خط مرکز جلو به اندازه دوباره 10 الی 12 سانتی متر میام و این علامت اینجا رو باید بیام وصل کنم به این 10 الی 12 سانتی متر و از این سبز رنگی که دارم میکشم یک کپی بر میدارم به عنوان سجاف کارم. ببینید از این قسمت یک کپی بر میدارم به عنوان سجاف کارم و خیلی راحت این پالتو دوخته میشه. چون آسترکشیش آسترکشی بازه دوختش براتون خیلی راحته. میتونید بین این برش ها رو شما نوار مغزی کار کنین که مثل مدل زیبایی خاصی پیدا کنه. حالا برای یقه این لباس شما میتونین یقه 3 سانتی طراحی بکنین. برای یقه 3 سانتی موقعی که میخواین یقه رو طراحی بکنین، چون پارچه پارچه ضخیمیه و دور یقه رو ما باز کردیم، موقعی که میخواین یقه‌تون رو طراحی بکنید بسته به این که میخواین یقه به گردن بچسبه یا از گردن فاصله داشته باشه باید یک ارتفاع مشخصی رو بالا برین و یقه‌تون رو طراحی کنید که تمام نکات و ترفندهای الگوسازی یقه های 3 سانتی رو توی ویدیوی بالا بهتون آموزش دادم. اگر میخواین این پالتو رو با یقه 3 سانتی بدوزین حتما این ویدیو رو ببینید.